دیگه ما یکو خاص کب من از ویدیو نمیخوایم شیر کنم، خالی میخوایم چوب بشنم شما آواز گوش کنم. انتکی برای تریل آمادو برای یک ریزه هیله نزدیک لیک که نزمانی از درختا که هوا ماه تیمای پیشین تیمه تر فل ریفریشنگ دیگه تر دازرگی که ما بگم روح هتم رین تا در پرواز میره. بسیار تر آدم سبک منه دیگه. منی ویدیو معلوم نیه که گرفته موشه یا نموشه، تو مثلا این سروال کیه دیگه، مازولی سروال کیه سامان ابو هوا کی میچله او خاص طور از خود خاص اثر داره دوستا. منی ویدیو مشکله که شما فیل کن شده دیگه. من تو خاطر ما گفتم یک ریزه ویدیو کنم، ریزن که انکریج کنی واقع دوره تو خنی نشانی تریل استعمال کنی کیمره کنی نشون یا نمیده مثلا چه که وود دیگه این طرف وود این طرف وود بس مردمان میتن منی وودز کس طرح کم کنه و زینی رای که مطلب مورم منی مطلب حساب کنی که هایکینگ والا رای تر موقع مطلب اگر بلین زیر آبادی تو گم نمشی این المازی طرف تا مورب طرفی پانز بانم تو هر چند درخت باید نشان چسته تو نشان اونو نشان از پارک هم سیگنیچر از پارک کسته این چند درخت تا دیگه هم که ما برم شما کسته میکنه ما چو میشم که شما آوازی باد بشنه. واه بعد دیگه تو بلگار شور دلکه درخت از خود خو چیز داره از خود خو ساز داره بلگای ریزه ریزه که دیگه میلگه. خب منی ویدیو شاید برای شما بورینگ شنه از خاطر ویدیو بنمونه ما انجوای نم نیچر